حماقت ما ایرانیان در تمامی تاریخمان در رابطه با فهم ماهیت هویتی و فرهنگی غرب و تمام انسانهایی که در جایگاه قدرت در غرب قرار دارند تنها به این بر نمیگرده که مثلا ما باید بشینیم یک مقدار تجدید نظر بکنیم که مثلا چگونه باید غرب رو بشناسیم. در این مورد حرف زیاد زده شده، حرف و زیاد زده میشه و خواهد شد. اون چیزی که ما در حماقت ماهیتی وجودی فرهنگی خودمون در اون غرق شده ایم اینی که کوچکترین شهامت لازمه در من تو ایرانی وجود نداره که در آینه نگاه کنیم و ببینیم که من و تو در ایرانی بودن در چه چیزی ساخته شده. به عبارت دیگر عدم شناخت ما، عدم فهم ما از ماهیت انسانیت غربی به این برمیگرده که ما خودمون رو در یک خودفریبی تاریخی قرار دادیم و در این خودفریبی تصویری کاملا نادرست از کسی به نام خودمون داریم. وقتی ما نمیتونیم خودمون رو اونطوری که هستیم ببینیم، به طور حتم هرگز نمیتونیم دیگران رو در اون چیزی که هستند ببینیم. به خاطر اینکه برای اینکه بتونیم کسی دیگه ای رو ببینیم باید در اون حیطه فکری، حیطه فرهنگی حرکت بکنیم که برگرده و خود ما رو در مرکزیت قرار بده. و اینجاست که ما عملاً نابینا و کور هستیم. اولین چیزی که باید در رابطه با انسانیت در کل فهمیده بشه، صرف نظر از این که متعلق به کدام فرهنگ، کدام زبان، کدام تیره، کدام کشور و ملت قرار داری، اینه که ما باید به ماهیت بنیادی، اساسی و کارکردی فکر پی ببریم. اینکه فکری که کسی به نام من و تو رو به وجود میاره و کسی به نام اون رو به وجود میاره، این فکر چگونه عمل میکنه. عملکرد فکر در سیستم عصبی انسانها در کل، چه انسانهای مبتدی و ابتدایی و نمیدونم چند هزار سال پیش و 5 ساعت پیش، ولی که به طور کلی فکر در چه ماهیتی حرکت میکنه و این ماهیت چگونه کسی به نام من و تو رو میسازه. این بحث بسیار طولانی خواهد شد و من فقط به یک سری عناصری رجوع میخوام بکنم که در رابطه با ما، با انسان غربی است. وقتی که ما به انسان غربی نگاه میکنیم، در واقع در حیطه جدایی و مرز هستیم. این حیطه جدایی و مرز است که من را به خودم ایرانی میشناساند و او را به خودش یک انسان غربی. در اینجا وقتی ما از غرب صحبت میکنیم در کلیت اروپا و آمریکا صحبت میکنیم.
اولین چیزی که در ماهیت فکر حرکت میکنه که بتونه تشخیص بده کسی رو به نام خود، اون بنیان و اصالت نژاد پرستی است. ما در یک خودفریبی تاریخی همیشه میخواهیم ثابت بکنیم، چه در ادبیاتمان، چه در فرهنگمان، چه در تاریخمان، چه در سیاستمان، که ما به ظاهر آدمهای نژاد پرستی نیستیم، در صورتی که کاملا نژاد پرست هستیم. چرا که نژاد پرستی اصالت بنیانی فکر در مرکزیت زایی، هیته زایی، مرزسازی و فاصله سازی در زمان و مکانی که خودش خلق میکنه برای به وجود آوردن کسی به نام من هستش. خودفریبی ما در اینه که وقتی در آینه نگاه میکنیم میخوایم به شکلی چشمون رو بر اون اصالت بنیانی ساختن کسی به نام من ببندیم و بگیم که نه، در ما حرکت نمیکنه، در صورتی که در تمام تار و پود فرهنگی ما، در تمام تار و پود رفتارهای ما، در روابطهای ما، در اون اصول روابط سازی ما، نژاد پرستی همواره مشهود و حضور داره. شما خودت موقعی که میخوای با یکی دوست بشی، میخوای با یکی وارد رابطه بشی، میخوای وارد زندگی بشی، همیشه سعی میکنی که بفهمی که طرف مثلا اصل و اصالتش چیه، اصل و نسبش چیه، نمیدونم آیا این اصالت داره آیا نداره، زبانش چیه، دینش چیه، از چه خانواده ایه، از چه قومیه. و در تمامی این پروسه تجزیه و تحلیل و اون فیلتر سازی لازمه حرکت میکنی که بتونی ببینی چه نقاط مشترکی وجود داره که بتونه به تو در اون چیزی که هستی تداومی در هویت خودت بده. همه چیز به خودت برمیگرده. پس این نیست که ما مثلا حالا نژاد پرست نیستیم، حالا چه برسه برخوردهای ما با قومهای دیگه، فرقی نمیکنه. این که نژاد پرستی اصالت انسانیت هستش و فرق انسان غربی با من و تو ایرانی در اینه که من و تو در خودفریبی این رو پنهان میکنیم و سر خودمون رو شیره میمالیم و در این توهم حرکت میکنیم که همچی چیزی در ما وجود نداره، ولی انسان غربی خودش رو فریب نمیده. انسان غربی کاملا واقفه که در همه روابطش، حتی در کشور خودش، حتی در بین مردم خودش، تمامی این حقیقت واقعیت ساز فکر حرکت میکنه و بر این اساس که همواره در ارزشیابی، در اصول روابطش با دیگران همیشه حاضر هستش، همیشه هوشیار هستش و همیشه مورد تجزیه و تحلیل قرار میده. پس وقتی ما خودمون رو در این عشقهای دروغین، در این برابریهای دروغین، در این عدالتهای انسانی دروغین غرق کردیم که ما هیچ گونه تبعیض نژادی قائل نمیشویم، ما هیچ گونه بی‌عدالتی قائل نمیشویم، این اولین ضربه است که ما خودمون به خودمون در ایرانی بودن میزنیم. این چیزی است که ما تاریخاً همواره در اون رنج کشیدیم، ضربه خوردیم و خیلی جالبتر از اون این که در این رنج و ضربه خوردن اومدیم این رنج و این ضربه خوردن و این شکست رو به یک حقانیتی در مظلومیت سازی در خلق هویت ایرانی استفاده کردیم. یعنی از چاله به چاه افتادیم. حماقت اینقدر زیاد هست که نه تنها شجاعت برخورد
و دیدن این حماقت تاریخی رو نداریم، بلکه میایم از اون حماقت یک مظلومیت، یک خودهویتی، یک توجیه و یک تفسیر در تداوم همون حماقت استفاده میکنیم. این که ما مظلوم واقع شدیم، این که به ما ظلم میشه، این که اگر ما در این ظلم قرار نگیریم ما نمیتونیم به اون هویت زایی در نهایت در خودمون برسیم. انسان غربی اینطور فکر نمیکنه. انسان غربی در اصالت نژاد پرستیش هیچ وقت به مظلومیت خودش نمیرسه. نمیگه که حالا مثلا به فرض این قوم یا اون قوم مثلا نسبت به من احساسات نژاد پرستانه داره، پس من اینجا مظلوم واقع شدم، پس من اینجا مورد ظلم واقع شدم، پس من در اینجا حق هستم. نه، اون خودش میدونه که اون هم به همون اندازه نژاد پرسته. اونم به کاملا واقف هستش که اگر این نژاد پرستی در یک قدرت متوازانه، در یک قدرت برابر قرار نگیره، یا که در قدرت برتر خودش نسبت به طرف دیگری قرار نگیره، اینجا مظلومیت کمکی بهش نمیکنه، بلکه اون نابود خواهد شد. پس اینجاست که در تمام افکار غربی وقتی صحبت از عدالت و برابری میشه، این عدالت و برابری در چارچوب حفظ و حراست همون گروه غربی خودش هست، نه اینکه بخواد اطلاق بشه به گروه‌های خارج از خودش، چرا که گروه‌های خارج از خودش باید همواره مغلوب باشن. پس در حیطه اندیشه غربی هیچ رابطه‌ای نمیتونه برابر باشه. ما نمیتونیم به این خودگولزنی و خودفریبی همواره بپردازیم که ما همه اعضای پیکر یکدیگر هستیم و نمیدونم بنی آدم اعضای یکدیگرن که در آفرینش یک گوهرن. همچی چیزی وجود نداره. ما در درون خودمون این برابری عملاً وجود نداره. ما در درون خودمون اگر این حقیقتی که اینقدر مدعی هستیم و ادعا میکنیم که در ما وجود داره که ما همه در آفرینش یک گوهر هستیم، اون موقع تو کشور ما این همه فساد وجود نداشت، این همه دزدی و این همه نمیدونم پارتی بازی و این همه نارو زدن و کلک و حقوق و نمیدونم خیابون خواب و نمیدونم یکی تو قصر باشه یکی تو حال خرابه باشه وجود نداشت. علتی که اینا وجود داره به خاطر که هیچ کدوم از اون ادعاهایی که در فرهنگ ما میشه، در ادبیات ما میشه، اینها هرگز حقیقت وجودی ندارد. انسان غربی به این واقفه. انسان غربی هیچ ترسی از شلاق زدن به خودش نداره. هیچ ترسی از این نداره که در آینه نگاه کنه و هیچ چیزی جز اون شیطانی که تعریف میکنه نبینه. ولی وقتی ما در آینه نگاه میکنیم همیشه میخوایم یک فرشته ببینیم، همیشه میخوایم خوبی خودمون رو ببینیم، همیشه میخوایم اون مظلومیت و پاکی و قداست و نمیدونم اون بیگناهی و معصومیت خودمون رو ببینیم. انسان غربی وقتی در آینه نگاه میکنه همچی چیزی رو نمیبینه. اون چیزی رو میبینه که هست، اون حقیقتی رو میبینه که هست، نه اون چیزی رو که میخواهد در امید و آرزوهاش ببینه. ما انسانها، ما ایرانیها انسانهای متوهمی هستیم که همیشه در امیدها و آرزوها میخواهیم به انسان بهشت گونه‌ای برسیم، در صورتی که همواره در این امیدها و آرزوها همون چیزی هستیم که بوده ایم، همان شیطانی هستیم که بوده ایم. انسان غربی وقت خودش رو تلف نمیکنه که در این امیدها و آرزوها حرکت بکنه که مثلا خودش رو یک انسان بهشتی و معصوم و پاک ببینه. انسان غربی در آینه او چیزی رو میبینه که هست و وقتی که اون واقعیتی رو میبینه که هست، اون موقع میتونه عمل بکنه، میتونه برخورد بکنه، میتونه به قول معروف وارد اون رابطه معقولی بشه
با اون ماهیت وجودی خودش. ولی ما هرگز چنین فرصتی رو به خودمون نمیدیم. ما همواره میخوایم در عکس العمل‌های حرکت بکنیم که هیچ چیزی جز تصویرهای دروغین در امیدها و آرزوها نیستند. ما ایرانی ها نژاد پرست هستیم. شما نگاه کنید چطوری ما به دور مثلا یک چشم آبی یا موبور جمع میشیم. آیا ما به دور انسانها و تیره های دیگه هم به هیچ شکل جمع میشیم؟ آیا ما مثلا به دور نمیدونم حالا مثلا یک کسی که از نمیدونم جنگل های آفریقا آمده باشه جمع میشیم؟ شما نگاه به تاریخ خودمون بکن، نگاه به همین تاریخ قاجار بکن، نگاه به تاریخ قبل از قاجار بکن در رابطهشون با اروپایی ها. شما نگاه این نقاشی ها و عکس ها بکن. چرا راه دور بریم؟ و همین اومدن این زنه کی بود مال اتحادیه اروپا که اومد تو مجلس شورای اسلامی ایران، دیدیم که همه این نماینده‌های مجلس دورش جمع شده بودن که با این زنه نماینده اروپا عکس بگیرن. همین چند سال پیش دوران نمیدونم برجام و این برنامه‌ها، دوره روحانی و ظریف و اینها. آیا ما به دور نمیدونم مثلا اگر یک زنی که از آفریقا بیاد نمیدونم یه دونه روسری هم سرش باشه جمع میشیم؟ چرا دور اون جمع میشیم، دور یکی جمع نمیشیم؟ آیا ما با هر نژادی به یک دید نگاه میکنیم؟ آیا وقتی ما میخوایم بریم خودمون رو نشون بدیم، آیا نمیریم موهامون بلند بکنیم؟ آیا نمیریم لنز نمیدونم آبی بذاریم؟ آیا نمیخوایم قیافمون مثل ایتالیایی‌ها باشه؟ نمیخوایم قیافمون مثل فرانسوی‌ها باشه؟ نمیخوایم قیافمون مثل آمریکایی‌ها باشه؟ وقتی میخوایم به زبان خارجی حرف بزنیم، آیا لهجه فارسی خودمون رو عوض نمی کنیم که مثلا حالا ما نمیتونیم خوب فارسی حرف بزنیم، ما انگلیسیمون بهتر از فارسیمونه، ما با لهجه آمریکایی فارسی حرف میزنیم؟ اینا از کجا میاد؟ اینا از این میاد که ما نژاد پرستیم و اینکه ما خودمون رو یک نژاد پستر، پایینتر در مقابله با نژاد غربی میدونیم. آیا انسان غربی هم اینطوری فکر میکنه؟ آیا اونا هم میان که نمیدونم زبان خودشون و لهجه خودشون رو فراموش بکنن که مثلا میگن که ما ایرانی هستیم، میان نمیدونم لنز چشم قهوه‌ای میذارن داخل تخم چشماشون، میان موهاشون رو مثل ما سیاه میکنن؟ اینجاست که باید یک سوزن به خود زد، یک جوالدوز به دیگری. اینکه علت اینکه ما در جا میزنیم، در تمامی تاریخ در جا میزنیم، حتی در زمانی که مدعی هستیم که با غرب در حال مبارزه هستیم به درجازنی میفتیم، به این برمیگرده که ما با خودمون کوچکترین اون شهامت لازمه رو نداریم که ببینیم چقدر ما بیگانه پرست هستیم. اون هم نه به هر بیگانه پرستی، بلکه غرب پرست. این که ما موبور پرست هستیم، چشم آبی پرست هستیم. ما میخواهیم مثل اونا پوستمون مثلا اینطوری باشه، میخوایم لهجه‌مون صدامون مثل اینا اینطوری باشه. بعد اینو میایم زیر لفافه مهمان دوستی، نمیدونم ما انسانهای مهمان دوستی هستیم، ما اینا رو نمکگیرشون کردیم، ما اساساً انسانهایی هستیم که هیچ گونه دشمنی با غرب نداریم، ما مردم دوست هستیم. آیا واقعا مردم دوست هستیم؟ آیا ما ایرانی ها با خودمون چنین مردم دوستی و مهربانی و گذشت و مهمان پرستی رو داریم؟ ولی در رابطه با غربی اینا رو حتما باید داشته باشیم. آیا ما حقیقتا این گونه هستیم که مدعی هستیم، یا اینکه ما در این نوع بیگانه پرستی، در این نوع نژاد پرستی هیچ گونه اهمیتی نه تنها به نژادهای دیگر نمیدهیم، بلکه اهمیت به خودمون هم در بین تیره‌های ایرانی هم به اون شکل نمیدیم. این رو فلان میدونیم، اینو اون میدونیم، اینو این میدونیم، اینو نمیدونم
دهاتی میدونیم، اونو نمیدونم احمق میدونیم. این تمام جوکای ما همه مسخره کردن تیره ها و قوم های خودمون هست. ولی آیا ما همچین جوکایی برای انسان غربی هم میسازیم؟ اینقدر که ما جوک و فکاهی در تحقیر نژادها و تیره های ایرانی میسازیم، آیا اینا میام در رابطه به نژادهای اروپایی هم میسازیم؟ نه، نمی کنیم. چرا که ما حتی این شهامت رو نداریم که خودمون رو در آینه ببینیم و ببینیم چه موجوداتی پلید و شیطانگونه هستیم که همیشه مدعی بودیم مملو از عشق و محبت و ایزد مهری و برابری و این و اون هستیم. پس طبیعت انسان غربی در این آینه ها به تصویرهای دروغینی از خودش نمیرسه، برای که اینها اون چیزی رو که هستند میبینند و بر اساس اون چیزی که هستند ساختارهای روابط اجتماعی، سیاسی، اقتصادی، نظامی و اون کلیت رابطهشون رو با انسانهای ممالک دیگه، کشورهای دیگه تعیین میکنن. اینجاست که مثلا انسان اروپایی میتونه تمام کره زمین رو در اختیار خودش بگیره. اینجاست که آمریکایی میتونه خاورمیانه، شرق، غرب، اروپا و همه رو در حیطه روابط خودش قرار بده. انسان انگلیسی اروپایی میتونه تمام آفریقا رو در حیطه خودش قرار بده. میتونه تمام هندوستان رو با جمعیتی به اون بزرگی در حیطه خودش قرار میده. حتی میتونن چین رو هم کنترل بکنن. دیگه چه برسه به بقیه، نمیدونم ژاپن و اینو اونو. اینجاست که انسان غربی وقتی که با انسان ایرانی روبرو میشه نگاه نمیکنه که داره به یک انسان مهمان دوست، نمیدونم غرب دوست، مو بلند دوست، چشم آبی دوست نگاه میکنه، برای که نگاه میکنه به یک شیطانی که در خودفریبی حرکت میکنه و این خودفریبیش به اون برمیگرده که شهامت نداره. اینکه ایرانی یک انسانی است ترسو، انسان غربی ایرانی رو یک انسانی ترسو میدونه که وقتی یک کشیده به گوشش میزنی برمیگرده و میخنده و میگه تو داری با من شوخی میکنی. اینها شمای ایرانی رو در این نمیبینن که شما مثلا حالا انسانی هستی مهربان، انسانی هستی صلح دوست، انسانی هستی که طرفدار جنگ نیستی. وقتی تو به انسان غربی میگی من نمیدونم 200 سال به هیچ کشوری حمله نکردم، من طرفدار صلح هستم، من خواهان جنگ نیستم، این رو به این معنی نگاه نمیکنه که تو مثلا حالا یه انسانی هستی واقعا مهربان، تو میخوای وارد یک روابط عاشقانه و مملو از دوستی و محبت بشی. انسان غربی تو رو شیطانی میدونه که میترسی، که ترس داری که اون چیزی رو که داری از دست بدی و اون چیزی رو که میخوای به دست نیاری و بر اساس اون چیزی که هستی با تو وارد رابطه میشه، با تو برجام به وجود میاره، با تو مذاکرات میکنه، با تو وارد روابط اقتصادی، سیاسی، نظامی، اقتصادی میشه. چرا راه دور بخوایم بریم؟ به همین محمد رضای پهلوی نگاه کنیم دیگه. میگن نمیدونم چند دهه نوکری خودش به غرب ثابت کرد، میگن نمیخواست مثل اونا باشه، میگن نه تو ایران میخواستن نمیدونم حداقل از لحاظ ظاهر، حداقل تو پایتخت تهران با داشتن اون کلاب ها، اون طرز لباس ها، اون طرز شوها، اون طرز خوانندگی ها، اون طرز فیلم هاشون به غرب ثابت کنن که ما هم میتونیم مثل شما باشیم. ولی آیا غربی ها ایران زمان محمد رضا رو به عنوان یک نظام و سیستم غربی پذیرفتند، یا اینکه در همون زمان هم به همون افراد خاندان سلطنتی و همون افراد نمیدونم شاه پرست اونها رو یه مش شتر سوار میدونستن؟ به خاطری که میدونن
میدونن هیچ چیزی، انسانیت هیچ چیزی جز نژاد پرستی نیست. اینا چطور میتونن انسان طرفدار ایرانی طرفدار غربی رو مثل محمد رضا پهلوی و تمام اون طرفداران سلطنت رو به عنوان یک انسان برابر بدونن؟ حالا چه برسه بخوان اونها غربی بدونن، حتی به عنوان یک انسان برابر نمیدونستن. در اینجا منظور این نیست که ما باید با دنیا، با غرب دشمن باشیم. نه، این که ما باید بفهمیم، این که ما باید این درک و شهامت رو داشته باشیم که از چه چیزی ساخته شده ایم و بر اساس اون چیزی که هستیم، نه اون چیزی که آرزو و امید در بودنش رو هزاران سال در سر داشته ایم، در اون چیزی که هستیم و در اون ماهیت هویتی فرهنگی و انسانیتی که انسان غربی هست وارد روابطی بشیم که بر اساس ترس‌های از دست دادن و به دست نیاوردن بتونه حداقل به یک نوع توازنی در قدرت برسه، یک توازنی در زور برسه، یک توازنی در اون سلطه برسه. و اینجاست که این عدم شناخت طبیعت انسانی در ما ایرانیان همیشه برای ما مشکل ساز بوده و اینکه ما نمیدونیم از کجا داریم میخوریم. انسان غربی با خودش راحته. انسان غربی نمیاد بگه که نمیدونم فساد وجود نداره، نمیدونم اخه، توفه، بده. هیچ وقت نمیاد بگه که چرا ما نمیتونیم فحشا رو از بین ببریم، چرا ما نمیتونیم نمیدونم این مواد تخدیر کننده رو از بین ببریم. به خاطری که میدونه، انسان غربی میدونه که مهم نیست چقدر شما دارای اقتصاد خوب باشی، چقدر ثروت داشته باشی. وقتی میری هلند، وقتی میری انگلیس، وقتی میری آمریکا، وقتی میری لس آنجلس، وقتی میری در نیویورک، در خیابانها همیشه فحشا موج میزنه، حالا چه به شکل قانونیش چه به شکل غیر قانونیش. اینکه طبیعت انسان در انسانیت سازی خودش نمیتونه از فحشا جدا باشه. اینکه زن مهم نیست چقدر به دنبال آزادی، برابری و نمیدونم اون تعادل، اون عدالت اجتماعی باشه، زن همیشه قربانی فحشا خواهد بود، به خاطر که زن در فکر ساخته میشه. زن برای اینکه بدون یک زنه باید در فکر ساخته بشه و فکر اصالت بنیانی واقعیت سازی فحشاست. انسان غربی اینو میدونه. انسان غربی اینو میدونه که این فکره که همیشه میخواهد راه گریزی از خودش داشته باشه، این فکره که همیشه در امید و آرزو در آزادی و رهایی از خودش حرکت میکنه. به خاطر همینه که مشروبات الکلی هیچ وقت پایانی ندارن، دیگه چه برسه به مواد مخدر که بتونه تو رو برای چند ساعتی از خودت آزاد و رها بکنه. آزادی و رهایی دروغین و متوهمانه. این که ما دنبال راه‌حل‌های آسان و سریع هستیم، این که ما حالا میخواهیم زود به صلح برسیم، این که ما میخواهیم حالا در آرامش زندگی بکنیم، این که ما در این حماقت حرکت میکنیم که پدیده‌ای به نام صلح وجود داره. انسان غربی میدونه که پدیده‌ای به نام صلح اساساً و ماهیتاً در حیطه فکر نمیتونه وجود داشته باشه و بر اساس اون عمل میکنه. ولی ما در عکس العمل‌های احمقانه و متوهمانه رسیدن به صلح دائمی همیشه خودمون رو در حیطه شهادت و مظلومیت و معصومیت قرار میدیم.